در قرآن حجاب وجود ندارد. نویسنده فیراس آلمونیر. هدف این کتاب اثبات این است که قرآن کریم هیچگاه آنطور که فقهای سنتی جعل کرده اند، زنان را مجبور به پوشاندن سر نکرده است. از آنجایی که قرآن مومن را از گرفتن چیزی غیر از قرآن منع کرده است، همانطور که در کتابی دیگر ثابت کردم، قرآن از تشریع رفتار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نهی می‌کند. زن مومن باید چه اعضایی را بپوشاند؟ در بیش از یک سوره قرآن به این سوال پرداخته شده است. گاهی سوره‌ای را می‌یابی که در آن اعضای بدن زن پوشاندن را ترجیح می‌دهد و گاهی فقط آنچه را باید پوشانده شود. از سوره نور شروع می‌کنیم. ما این سوره را فرود آوردیم و تحمیل کردیم و آیات معجزه آسا را در آن فرود آوردیم تا تدبر کنید. 1. سوره نور. عبارت نازل کردیم به صورت جمع آمده است، زیرا گفته شورای عالی مشورتی آسمانی است که از جمله تخصصهای آن امور مربوط به قوانین فیزیکی جهان است. از این منظر بیانگر بالاترین توانایی‌های ممکن انسان است که روزی به بالاترین درجات رشد علمی برسد. طبق اصطلاح قرآنی، پایین آوردن چیزی که در اصل متعلق به متافیزیک است، آن را محسوس می‌کند. تطبیق آن با مضمون این آیات به ما می‌گوید که وقتی انسان نتایج اجرای احکام جنسی قرآن را مطالعه می‌کند، می‌تواند تناسب این احکام را با ماهیت واقعیت جنسی کشف کند. مشروط بر اینکه وسایل از نظر علمی پیشرفت کافی داشته باشند. این همان چیزی است که قبلاً در یوتیوب به طور مفصل توضیح دادم. هدف سقوط گروه خاصی نیست، چنانکه در آیه زیر آمده است، آهن را نازل کردیم که به مردم قوت و فواید زیادی می‌دهد. 25. سوره حدید. شورای عالی اجازه داده است که آهن در شکل فیزیکی خود در زمین وجود داشته باشد و نه صرفاً به عنوان انرژی که ما نمی‌بینیم تا مردم بتوانند این فلز را کشف و مهار کنند. از آنجایی که پایین آوردن آهن گروه خاصی را هدف قرار نمی‌دهد، فعل در اینجا بدون جهت می‌ماند. به همین دلیل در آیه اول سوره نور برای توصیف کلی این سوره عبارت نازل کردیم آمده است، یعنی همه معنی این سوره را خواهند فهمید، چه مومن و چه کافر. اما در آیه زیر از همین سوره با همان فعل به این صورت برخورد می‌کنیم، آیات بیشک برای شما نازل کردیم. 34. سوره نور. این فعل این بار مخصوص مومنان آمد، زیرا تمام آیات بین آیه اول و این آیه دستوراتی است که متوجه جامعه مومنان است، زیرا فقط کسانی که معتقدند این آیات از جانب پروردگارشان آمده است، آنها را اجرا می کنند. سپس آیه زیر آمد، ما آیات غیر شک نازل کردیم. 46. باز هم فعل در اینجا جهت نمیگیرد، زیرا آیات قبل آری از احکام است و در مورد قوانین فیزیکی جهان صحبت می کند که متوجه گروه خاصی از مردم نیست. شایان ذکر است که سفت بیشک و سفت معجزه که در آیات قبل ذکر شد، هر دو در زبان عربی از یک ریشه زبانی مشتق شده اند که وضوح است، با این تفاوت که اولی شامل 6 حرف و دومی از یک ریشه است. 5. در زبان قرآن صراحت در سفت اول به معنای وضوح واقعیت و در سفت دوم وضوح منبع است. وضوح واقعیت در سفت اول تایید کرد که این سفت 100% واقعی است. یعنی استعاره و معنای نسبی نیست. این همان چیزی است که من به آن سفت اشباح میگویم، مانند موسی گفت ای فرعون من فرستاده ای از جانب پروردگار جهانیانم، پس عصایش را افکند و آن مار بیشک بود. 104 107 سوره اعراف. همه کسانی که این مار را دیدند شک نداشتند که 100% یک مار واقعی است. از سوی دیگر، آیا این مار معجزه‌ای را نشان می‌دهد و بنابراین موسی پیام آور در تماس با ملکوت آسمانی است. این وظیفه سفت دوم بود که معجزه مار را در میان معجزات نگانه موسی قرار داد، به موسی نه نشانه اعجاز دادیم. 101 سوره الاسرا. صراحت مصدر در سفت دوم به معنای وضوح تعلق به عالم بهشت است، بنابراین معجزه‌ای الهی را نشان می‌دهد. به همین دلیل آیات قبلی سوره نور غیرقابل انکار توصیف شده است، زیرا وقتی به قرآن اجازه دهیم که خود را توضیح دهد، همانطور که در این کتاب با این روش شناسی دقیق انجام می‌دهیم، معنای آنها را با 100% قطعیت درک می‌کنیم. قرآن اصولاً با تحمیل احکام دینی بر مردم به زور مخالفت می‌کند. به عنوان مثال، دولت حق ندارد شهروندان را مجبور به نماز خواندن، روزه گرفتن یا انجام کارهای مشابه کند. بنابراین قرآن نماز و روزه را واجب ندانسته است.
با این حال موضوعات خاص بیانگر دستورات دینی است. بنابراین هر کس به آنها پایبند باشد باید در آخرت رضایت خدا را جلب کند. در عین حال اگر از آنها تخلف کند، مجازاتش اخروی و از جانب دولت است. به عنوان مثال، دادگاه اسلامی ارث را طبق قوانین قرآنی تقسیم می کند که متوفی وصیت نامه‌ای از خود باقی نگذاشته باشد. از این رو قرآن حق ارث را از جانب خداوند نامیده است. اگر خواهر و برادر داشته باشد، مادرش 1/6 میگیرد از طرف خدا تکلیف. 11. سوره نساء. قرآن نیز مهریه را واجب تعریف کرده است، زیرا مرد به زن قول می‌دهد که در هنگام ازدواج آن را به عنوان هدیه به او تحویل دهد. با این حال اگر به قول خود عمل نکند، زن می‌تواند در دادگاه شکایت کند. اگر آنها را طلاق دهید، قبل از لهو و لعب بعد از اینکه به نفع آنها بر خود تکلیف کرده اید. 237 سوره بقره. به همین دلیل در آیه اول سوره مبارکه نور به این دلیل که دستورات ذکر شده در این سوره به مردم تحمیل می شود، از سوی دولت بر مردم وارد شده است. این غیر معقول است که اجازه دهیم فردی کاملا برهنه در خیابان زیر نظر کودکان قدم بزند. بنابراین پس از آیه اول بلافاصله سوره با احکام قضایی آغاز می شود، زناکار و هر که با او نزدیکی کرد هر یک را 100 تازیانه بزن. 2. سوره نور. واژه‌های تحمیل و واجب از همین ریشه زبانی در زبان عربی گرفته شده‌اند. اگر به آیه 30 هم رجوع کنیم، متوجه می‌شویم که کلام به شکل دیگری تغییر کرده است که با کلمه بگو شروع شده است. پیشنهاد قانونی که نگاه کردن به کسانی را که نمی‌خواهند در شرایط شرم‌آور دیده شوند را مجازات کند، کافی نیست. باید تربیت اخلاقی نیز وجود داشته باشد. به همین دلیل است که قرآن همیشه کلمه بگو را خطاب به حضرت محمد می کند تا به او بفهماند که این احکام برای شما کافی نیست که با آنها طوری رفتار کنید که گویی یک خبرچین هستید، بنابراین یک بار به مردم بگویید. با این حال اگر با آنها به عنوان مربی و واعظ نیز رفتار کنید، مفید خواهد بود. پس هر مبلغی باید این دستورات را برای مؤمنان تکرار کند. در مورد جمله قل و المؤمنین انزلون علیهم در اینجا عمل فرود با صدا در 2 مورد ذکر می شود. راه رفتنت را هدفمند کن و صدایت را پایین بیاور. 19. سوره لقمان. در اینجا عمل پایین آوردن با حرف اضافه از همراه است. کسانی که در حضور رسول خدا صدایشان را پایین می آورند. 3. سوره هجرات. در حالی که در اینجا عمل پایین آوردن با حرف اضافه از همراه نیست. زیرا اولین صحبت‌های تازه درباره رفتار شما در زندگی به طور کلی صحبت می شود، زیرا یک مورد وجود دارد که نباید صدای خود را بلند کنید، وقتی بلند کردن صدایت برای مردم مضر است. به عنوان مثال، بلند کردن صدای خود در برخی موقعیت‌ها نشان دهنده غرور است، همانطور که برخی از قلدرها وقتی صدای خود را بلند می‌کنند تا نشان دهند که افراد قوی هستند و می‌ترسند، انجام می‌دهند. بالا بردن صدا در چنین مواقعی در آیه اول نهی شده بود و از این رو آیه قبل از آن می‌فرماید. خداوند هر متکبر را دوست ندارد. 18 سوره لقمان. در موارد دیگر بلند کردن صدایتان ممکن است برای افراد مفید باشد، مانند فریاد زدن برای هشدار دادن به والدین که فرزندشان در شرف سقوط است. وقتی مومنان در آیه دوم گرد رسول جمع می‌شوند، حرف اضافه از ذکر نشده است. زیرا صحیح نیست که مومن در حضور رسول صدای خود را بلند کند. صرف نظر از اینکه این اظهار غرور یا حتی برای یک هدف مفید بود. در اینجا ادب مهمتر از گرفتن برخی مزایا است. در اصطلاح قرآنی، حرف اضافه از معنای پایین‌آور را اخلاقی می‌سازد، در حالی که بدون آن تنزل فیزیولوژیک است. از آنجایی که دستور پایین آوردن ادراک بصری با حرف اضافه از می‌آید، به این معنی افراد را در حالتی که دوست ندارند دیده شوند نگاه نکنید. به عنوان مثال، اگر در خیابان راه می‌روید، توقف در خانه و مشاهده ساکنان آن صحیح نیست. بنابراین 3 آیه قبل از این فرمان از احکام رفتاری در همسایگی سخن می‌گوید. برخی از کسانی که در قرآن تدبر نکردند، پایین آمدن از ادراک بصری این گونه توضیح دادند: من باید فاصله بین 2 پلک خود را کمی پایین بیاورد وقتی زنی را می‌بیند که در خیابان راه می‌رود حرام‌های بدنش را آشکار می‌کند. این تعبیر اشتباه است، زیرا آیه قبل در مورد بینایی نبود بلکه در مورد ادراک بصری بود.
قرآن در بسیاری از آیات بین چشم و ادراک بصری به وضوح تمایز قائل شده است، از جمله جهنم را محل مناسبی برای بسیاری از انسانها و موجودات بیگانه قرار دادیم. چشمانی دارند که با آن به چشم نمی‌بینند. 179 سوره اعراف. برای دستیابی به ادراک بصری، انسان به چشم به عنوان یک رسانه نیاز دارد. با این حال، برخی دو چشم دارند و باید بفهمند که چه چیزی را باید از طریق آنها درک کنند. آنها می توانستند از ابزارها برای رسیدن به نتیجه بهتر استفاده کنند. آنها می بینند اما باید آنچه را که می بینند درک کنند تا به حقیقت برسند. همین آیه که در مورد پایین آمدن صدا صحبت کرده است، زیرا نگفت از دهانت پایین بیاور، بلکه از نتیجه سخن گفته است که صداست، نه وسیله. این آیه به شما هشدار می دهد که عرف اجتماعی، نگاه شما به مردم را در ردیف شرارت قرار می دهد. این تنها چیزی است که در قرآن از نگاه کردن نهی شده است. با این حال، اگر کسی با نگاه کردن به او اذیت نمی شود، اشتباه نمی کنید. حتی اگر به حرامهای بدنش نگاه کنید، تا زمانی که عمدن خود را لو می دهد، در آخرت او عذاب می کند نه شما. اگر به خواندن 30 آیه ادامه دهیم، متوجه می شویم که می گوید از اندام تناسلی خود محافظت کنند. 30 سوره نور. از آنجایی که گفتار قبل و بعد از این جمله مربوط به نگاه است، به این معناست که مردان باید عورت خود را از نگاه، یعنی آلت تناسلی، کیسه، بیزه و مقعد دور نگه دارند. این قسمت‌ها باید به طور کامل محافظت شوند، بر اساس انواع محافظت از دستگاه تناسلی که در کتاب من حقیقت نماز در قرآن توضیح داده شده است. شما حتی مجاز به پوشیدن لباس‌های تنگ که نمای کلی آلت تناسلی و کیسه بیزه را توصیف می‌کند ندارید. و اما آیه‌ای که بعد از این آیه آمده، مخصوص زنان است و به زنان با ایمان بگو، از ادراک بصری خود بکاهند و اندام تناسلی خود را حفظ کنند. 31 سوره نور. زنان در اینجا نیز نباید با ظاهر نامناسب حریم خصوصی افراد را نقض کنند. به علاوه پوشیدن لباسهای تنگ که نمایانگر جزئیات اندام تناسلی آنها یعنی فرج باشد، صحیح نیست. اما آیه با عبارت ولا تعفروا ایلهم آن اشرهم که برخی تعبیر کردند که زنان جواهرات خود را از چشم پنهان کنند، موضوع را در مورد آنان تفصیل می‌دهد. دیگران ادعا کردند که او باید قسمت‌هایی از بدن خود را که در آن جواهرات پوشیده بود پنهان کند. حقیقت این است که هر دوی این تعابیر اشتباه است، زیرا جواهراتی مانند گردنبند، انگشتر، دستبند و مانند آن همان چیزی است که قرآن آن را جواهر نامیده است، نه گرانبها. او کسی است که دریا را برای شما مناسب ساخت تا گوشت تازه بخورید و جواهراتی را که می‌پوشید بیرون بیاورید. 14 سوره نحل. یا آنچه در آتش می‌سوزانند تا جواهر به دست آورند. 17 سوره رعد. 2 دریا یک طبیعت نیستند و جواهراتی را که می‌پوشید بیرون می‌آورید. 12 سوره فاطر. بنابراین هر که در میان جواهر پرورش یابد در فن گفتگو مهارت ندارد. 18 سوره زخرف. در اصطلاح قرآنی گرانبها یک چیز است و جواهرات چیز دیگری. برای درک گرانبها ابتدا باید جیبها را درک کنیم که در همین آیه چنین آمده است و لهم جبههم بلبهم. این عبارت نشان می‌دهد که پوشاندن اشیا قیمتی برای پوشاندن جیب است. در این آیه 2 بار عبارت و لا تشفا و من عیسی هم آمده است. پس از اولی اجازه پوشاندن اشیای قیمتی زنان حتی در لباسهای تنگ بود. پس از دوم افرادی بودند که اجازه داشتند این اشیا با ارزش را بدون لباس ببینند. جیبها در عربی معانی متعددی دارند، اما همه آنها در پایان به یک معنی همگرا می‌شوند، از جمله جیب شلوار و هر چیزی که نشان دهنده صافی بین دو چیز برجسته است. علاوه بر این در فرهنگ معیارهای زبان تحلیل عمیق همه ریشه‌های زبانی که احتمالاً کلمه جیب از آنها گرفته شده است، نشان می‌دهد که آنها با حفر و چاله یا جمع‌آوری و نگهداری مرتبط هستند. بنابراین آنچه می‌تواند حاوی چیزی باشد باید بیشتر شبیه یک سوراخ یا یک فضای خالی باشد، بنابراین جایی برای چیز دیگری وجود دارد. بنابراین تمام معانی در نهایت به سوراخ یا فضای بین دو چیز مربوط می‌شود. حتی در اصطلاح قرآن نیز همین معنا را در آیات زیر می‌یابیم، ثمودیان که صخره‌ها را در دره کندند تا آن را کنده کنند. 9 سوره مبارکه فجر.
یکی از آنان گفت: یوسف را نکشید و او را در گودال بیندازید. 10 سوره یوسف. دستت را در جیبت بگذار. 12 سوره نمل. دستت را از جیبت رد کن. 32 سوره قص. جیب اینجا اگر سوراخی مثل همه جیب‌های لباس نبود، دستش را در آن فرو نمیبرد، زیرا درج بین دو چیز برجسته است. بنابراین اشیا با ارزش زن فضای بین سینه‌ها و بین باسن است که تا کل فرج امتداد دارد. بنابراین قسمت‌هایی که باید پوشانده شوند عبارتند از باسن، فرج، فضای بین آنها و سینه‌ها. نواحی مسطح و فاقد دو قسمت برجسته مانند قسمت بالای سینه یا کمر متعلق به اشیاء قیمتی نیست. بنابراین پوشاندن آنها غیر ضروری است. طبق اصطلاح قرآنی اولین عنصر ذکر شده در فهرست مبنای شناخت بقیه عناصر است. پس بقیه حفره‌های زن از قبیل زیر بغل و گوش و بینی و دهان و مانند آن به حکم پوشش مقصود نیست. چون فرج اولین قسمت زنی است که در این آیه ذکر شده و عضو جنسی است، دلالت بر این دارد که هر حفره‌ای با اشیای گرانبهای او طبقه بندی نمی شود مگر اینکه عضو جنسی باشد. علاوه بر این فرج نیز در پایان این آیه ذکر شده است تا تایید شود که همه آن فقط مربوط به اندامهای جنسی است. آیات زیر معنای اشیاء قیمتی را روشن‌تر می‌کند. 1. اشیاء با ارزش منحصر به فرد هستند، بنابراین توجه را به خود جلب می‌کنند. ما در آسمان برج‌هایی قرار دادیم و آنها را برای بینندگان ارزشمند ساختیم. 16 سوره الحیر. اشیاء قیمتی در اینجا بیننده را به دلیل تمایزشان با آنچه که آنها را احاطه کرده است جذب می‌کند. بنابراین توخالی یک زن به عنوان با ارزش طبقه بندی نمی شود، تنها چیزی است که منحصر به فرد است و با چیزی برآمده و جذاب احاطه شده است. 2. از مصدر تشخیص داده شود، ما آنچه را در زمین است از اشیاء قیمتی زمین قرار دادیم و آن را مانند صحرا صاف می کنیم. 7 و 8 سوره کهف. هر جسمی در بالای سطح زمین یکی از اشیای با ارزش زمین محسوب می شود. با این حال هنگامی که آن روز فرا می رسد، سطح زمین صاف می شود و مانند یک بیابان بدون پوشش گیاهی یا منبع حیات است. بنابراین از آنجایی که ساعد، بازو، ساق و سایر قسمت‌ها اندام‌های مسطح و بی‌خاصیت هستند، در زمره اشیا با ارزش قرار نمی‌گیرند. 3. نماد نیروی اغواگر بودن. پروردگارا، تو به فرعون و یارانش که مردم را از راه تو منحرف می‌کنند، در زندگی دنیا گرانبها و پول دادی. 88 سوره یونس. اشیای با ارزشی که فرعون در اختیار داشت با پول فرق می‌کرد، بنابراین پیوند آنها را از هم جدا کرد. فرعون با تکیه بر شدت اغواگری و نفوذ آنها از این اشیا قیمتی برای گمراه کردن مردم از راه پروردگارشان استفاده می‌کرد. آنها شبیه اندامهای جنسی یک مرد یا یک زن هستند که وقتی برای فساد یک جامعه هدایت می‌شوند تأثیر قابل توجهی دارند. فرعون فرمود: موقعیت شما روز گرانبها است و مردم باید صبح محشور شوند. پس فرعون رفت و وسایل خود را جمع کرد تا خیره شود و سپس آمد. وسایل خود را جمع آوری کنید تا خیره شوید، سپس خود را به صورت افقی در یک ردیف قرار دهید. کسانی که برای برتری تلاش می‌کنند امروز موفق شده‌اند. 59 و 60 و 64 سوره ت. فرعون آن روز را روز اشیاء قیمتی نامید، زیرا تمام وسایل توهم نوری خود را که اشیای قیمتی او بود جمع می‌کرد تا برتری خود را به مردم نشان دهد. چیزهایی با ارزش را در نظر بگیرید که چقدر خاص هستند و در همه افراد یافت نمی‌شوند. بنابراین ساق پا در زن نیست که او را از مرد متمایز می‌کند، بلکه عورت او که قرآن آن را گرانبها می‌نامد این کار را انجام می‌دهد. آیا او نمی‌دانست که خداوند قرنها قبل از تولدش کسی را که از او ابزار جنگی بیشتر و سربازان بیشتری داشت نابود کرده بود؟ پس با اشیای قیمتی خود نزد قوم خود رفت. کسانی که خواهان زندگی دنیا هستند گفتند: ای کاش مانند آنچه به قارون داده شده بود داشتیم. 78 79 سوره قص. اشیای قیمتی قارون اسلحه و سرباز زیادی بود. وضعیت روانی کسی را تصور کنید که اشیای قیمتی قارون را می‌بیند. به طور طبیعی او آرزو می‌کرد آنچه قارون داشت به دست بیاورد، زیرا اشیا با ارزش فوق‌العاده هستند. موهای زن را نمی‌توان با ارزش نامید، زیرا وقتی مرد آن را می‌بیند، هر چقدر هم که زیبا باشد تحریک جنسی نمی‌شود.
در عوض، اشیای با ارزش یک زن مانند اشیای با ارزش قارون است که چگونه بر کسی که انتخاب می‌کند تأثیر می‌گذارد. کسانی که از زن می‌خواهند موهای خود را به دلیل زیبایی بپوشانند، قرآن را مطالعه نکرده‌اند که زیبایی و چیزهایی با ارزش را در اصطلاح خود تمیز می‌دهد. مو، صورت و غیره یک زن زیباست. علاوه بر این، هر یک از پرندگان، درختان و هر چیزی در این زندگی زیبایی خاص خود را دارد، اما قرآن زن را از نشان دادن اشیا با ارزش خود نهی کرده است، نه زیبایی. زیبایی در قرآن چنین آمده است: او گاوها را آفریده است، زیبایی آنها شما را خوشحال می کند وقتی استراحت می کنند و وقتی آنها را رها می کنید، به علاوه اسب قاطر و الاغ برای سوار شدن و اشیا قیمتی. 5 و 6 و 8 سوره نحل. او ظاهر چهارپایان را در حال پرسه زدن در مراتع جلوه زیبایی می دانست. او بلافاصله بعد از آن به اشیاء قیمتی اشاره کرد، پس می فهمید که اشیاء قیمتی یک چیز است و زیبایی چیز دیگری. از آنجایی که اشیاء قیمتی زن یکی از بارزترین ابزارهای موفقیت او در دنیای عشق است، کلمه گرانبها در آیه نیز با ارادت همراه است: ای اولاد آدم، در هر عبادتی اشیاء قیمتی خود را بردارید. 31 سوره اعراف. من در کتاب حقیقت نماز در قرآن توضیح دادم که عبادت معانی متعددی دارد، از جمله عبادت در نماز. عبادتی که مسیر کار فرشتگان را در این جهان دنبال می کند تا قوانین آن را بفهمیم، تا مثلا بتوانیم اختراعات علمی را انجام دهیم. بنابراین آیه از مردم می خواهد که خود را به قابلیت‌هایی مسلح کنند که مناسب هر موقعیتی است. به آنان توصیه می کند که آمادگی‌های مناسب برای ورود به مسجد برای نماز جماعت و تجهیزات مناسب برای ورود به آزمایشگاه‌های علمی برای مطالعه و کشف داشته باشند. بنابراین ارزش‌ها ابزارهایی هستند که برای هدف خاص مورد نظر مناسب هستند. برای تایید بیشتر موارد ذکر شده در بالا، قرآن گرانبها را با خصوصیت مرتبط دانسته است، نه زیبایی. هر کس فریب خورده بود که ظلمش را ارزشمند می‌دانست. 8 سوره فاطر. نتیجه کلی توهم اشیاء با ارزش توهم معمولی بودن بود. از این به بعد برای شما جایز نیست که زنان داشته باشید و نه همسری را جایگزین آنها کنید، هرچند که خصوصیت آنها را دوست داشته باشید. 52 سوره احزاب. در اینجا منع پیامبر از ازدواج در آینده است، حتی اگر با زنانی ملاقات کند که آنها را تحسین می‌کرد. آیه به زیبایی آنها اشاره‌ای نکرده است، زیرا آنچه معمولاً مرد را به سمت زن جذب می‌کند بیشتر از زیبایی او خصوصیت اوست. اگر زنی مثلا چهره زیبایی داشته باشد اما در اندام زنانه اش عیوب اساسی داشته باشد که قرآن آن را اشیای قیمتی مینامد، احتمالاً دلیلی بر کاهش تعداد مردانی است که به فکر ازدواج با او میافتند. معمولی بودن آنها به این معنی است که اشیا با ارزش آنها عاری از نقص است. یعنی حتی اگر پیامبر صلی الله علیه و آله با زنی ملاقات کرد که لباس مناسبی به تن داشت، اما لباس او جزئیاتی از سینه او را بیان می‌کرد، مثلا با ذائقه پیامبر، آیه او را از ازدواج با این زن منع می‌کند. او ممکن است با یک زن منحصر به فرد با زیبایی که قبلا هرگز ندیده بود ملاقات کند و او را عمیقاً جذب کند. چگونه میتواند از منفعت یا لذت آینده‌ای که نمیداند خودداری کند، مگر اینکه نویسنده تابوهای این صحیفه نبوده و دقیقاً به دستور ما از آنها دوری میکند؟ به همین دلیل زنان بهشتی را به عنوان نمونه و نه زیبا توصیف کردند، آنها زنان معمولی با صفات عالی هستند. 70 سوره الرحمن. زیبایی بیشتر در این زندگی وجود دارد تا معمولی. حتی پرنده هم زیباست و هیچ فقیهی مردم را از نگاه به پرنده منع نکرده است. برای ادامه تلاوت آیه 31 میمانیم: نباید اشیای با ارزش خود را جز آنچه به راحتی درک می شود افشا کنند. کلمه درک در قرآن معانی متعددی دارد، اما هر کدام سبک بیان خود را دارند. معنای مورد نظر در این آیه در آیات زیر نیز به همین صورت آمده است: به فسق نزدیک نشوید، اهم از اینکه ادراک آسان باشد یا مشکل. 151 سوره انعام. بگو پروردگارم از فحشا نهی کرده است، چه آسان باشد و چه دشوار. 33 سوره اعراف. بنابراین منظور از آیه لم اشرون ایلهم الله احسن الان سابه این است که اندام زنانه مذکور باید با لباس پوشانده شود. با این حال اگر لباس آنقدر تنگ بود که اندازه یا شکل این اندامها را توصیف می‌کرد، مشکلی نداشت. آیه زیر نیز موعد مطلب فوق است،
آنها می‌دانند چه چیزی از زندگی دنیا آسان است. آیا در خود تدبر نکردند؟ آیا سفر نکردند و عاقبت کسانی را که پیش از خود بودند مشاهده نکردند؟ 7 تا 9 سوره مبارکه رام. بیشتر مردم فقط چیزهایی را از این زندگی می‌دانند که درک آن آسان است، زیرا آنها فکر نکرده اند و روی زمین راه نرفته اند تا مطالعه کنند و درک کنند که درک آن دشوار است، که واقعیت این زندگی است. کسی که به زنی که این لباسها را پوشیده نگاه می‌کند، می‌داند که چه چیزی از اعضای بدن او آسان است و به او امکان می‌دهد تصوری از آنچه درک نمی‌شود، یعنی خود اعضای بدن بدون لباس باشد. بنابراین او فقط تصوری از اندامهای او در پشت لباس از طریق قسمت بیرونی لباس دارد. با این حال، درک او لازم نیست دقیق باشد، زیرا شاید پس از آن با این زن ازدواج کرد و متوجه شد که بدن او آنطور که تصور می‌کرد نیست. به عنوان مثال، او حتی از طریق لباسهای تنگ نمی‌تواند پوست را ببیند. در مورد فرج، درک مطلبی از آن برای بیننده صحیح نیست، بنابراین پوشاندن آن با لباس تنگ جایز نیست. حتی مردانی که مجاز به دیدن اشیای قیمتی زن بدون لباس هستند، اجازه دیدن فرج او را ندارند. فقط شریک زندگی او حق دارد فرج او را ببیند، خواه متأهل باشند یا طبق شرایط اسلامی زندگی عاشقانه‌ای داشته باشند. هنگامی که قرآن به طور غیر مستقیم از محافظت از عورت صحبت می کند، یعنی محافظت از خود در برابر تحریکات جنسی که منجر به استفاده از عورت برای آمیزش جنسی می شود، به طور خاص شرکا را کنار گذاشته است. به شرح زیر، کسانی که به خاطر عورت خود محفوظ هستند مگر همسر یا صیغه. 5-6 سوره مؤمنون. من در کتاب‌های دیگر با شواهد فراوان ثابت کرده‌ام که حرف اضافه برای همیشه در قرآن معنای غیر مستقیم می‌دهد. اما در اینجا وقتی آیه از محافظت مستقیم فرج از نگاه کردن صحبت می‌کند، کسی را مستثنی نمی‌کند. مردانی که در آیه ذکر شده و اجازه دیدن اشیای قیمتی زن را دارند، معمولاً از عربی اشتباه ترجمه می‌شوند، مخصوصاً نر اول. او به عنوان شوهرش ترجمه شده است. در حالی که در واقع طبق اصطلاح قرآنی، او کسی است که با همسرش همبستر شده و به دلایلی برای مدتی طولانی قطع شده است، خواه با توافق آنها باشد یا نه. او به معنای معمول شوهر او نیست، بنابراین قرآن به او لقب دیگری داده است. اگر به انتهای همین آیه برویم، این عبارت را در میابیم، نباید لگد بزنند تا اشیای با ارزششان که پنهان میکنند، معلوم شود. لگد زدن در قرآن همیشه شامل یک حرکت است، بنابراین عبارت لگد نزنند به این معناست که زن اگر هدفش آشکار ساختن بخشی از اشیای گرانبهای پنهانش باشد، از انجام یک حرکت منع شده است. لگد زدن در اینجا لزوماً لگد زدن به زمین نیست، زیرا آیه نگفته است لگد نزنند به زمین و لذا هر حرکتی است، حتی در هوا. از آنجایی که چیز ارزشمند پنهان در اینجا با حرکت پاها مرتبط است، فرج به دلایل زیادی از جمله 1. در ابتدا و انتهای تاپیک فرج را ذکر کرد تا متوجه شوید که همه اشیای قیمتی اندام جنسی هستند، تا کسی نگوید که مثلا سوراخ بینی یکی از جیب‌هایی است که باید پوشانده شود. از سوی دیگر، تکرار ذکر فرج، تأکیدی بر منحصر به فرد بودن مشخصات آن تلقی می شود. یعنی اگر زن ثابت است، فرج کاملا پنهان نیست، بلکه حتی در حال حرکت دادن پاها کافی نیست. 2. محفوظ بودن فرج که در آیه آمده است، پنهان بودن آن است. در مورد بقیه اشیاء قیمتی، مجاز بود که چیزی از آنها به راحتی درک شود، بنابراین آنها پنهان نیستند. 3. نه در اینجا، ادراک این قسمت از اشیاء قیمتی است، نه دیدن آن. از آنجایی که سینه و باسن قابل ادراک است، چه چیزی حرام است؟ فقط فرج باقی میماند. بنابراین در حالی که پای خود را حرکت می‌دهد، سفت شدن لباس دور قسمتی از فرج یا آشکار شدن این قسمت نادرست است. سینه‌ها به دلیل پوشاندن لباس دیده نمی‌شوند، اما می‌توان شکل و اندازه آن را شناخت، زیرا قرآن اقتضا نکرده که کاملاً پنهان باشد. از آنجایی که آیات پوشاندن باسن را مانند پوشاندن سینه‌ها دانسته اند، قسمتی که پوشاندن آن با لباس تنگ حرام است، فرج است، یعنی قبل از حرکت دادن ساق پا پنهان بوده است. عبارت تا اشیای قیمتی آنها که مخفی می‌کنند مشروحاً تشخیص داده شود، به این معناست که زن تنها در صورتی پاسخگوست که عمدن لباس دور فرج را محکم کند. لگد زدن در اینجا به این معنی است که زن حرکات عمدی انجام می‌دهد که منجر به سفت شدن لباس پوشاننده فرج می‌شود، مانند انجام این کار در حین ورزش.
از آنجایی که زن حق ورزش دارد، حتی در مقابل مردان باید سینه و باسن خود را به اندازه کافی بپوشاند و بر پوشاندن شدید فرج اصرار داشته باشد تا لباس تنگ نباشد. از طرفی حرکات بازوها حتی اگر بگذارند لباس دور سینه تنگ شود معنی ندارد. نتیجه 1. حفاظت، مخفی کردن کامل اندام تناسلی است تا هیچ اطلاعاتی به فرد ناظر اعم از مرد یا زن داده نشود. 2. ادراک، زن باید سینه‌ها، شیار اینترموماریوس، باسن و شکاف گلوتیال را به طور کامل بپوشاند، حتی اگر لباس تنگ باشد. در مورد قسمت بالای سینه و باسن، اگر صاف باشد و شکاف گلوکوس اینترموماریوس یا گلوتیال نداشته باشد، نیازی به پوشاندن نیست. در مورد بقیه اجزای بدن، آشکار کردن آنها بدون لباس در مقابل مردم جایز است. فرض کنید زنی لباسی پیدا نکرده است که دقیقاً آن قسمتها را بپوشاند. در این مورد او باید اقدامات احتیاطی بیشتری را با پوشاندن بیشتر آنها انجام دهد تا به عنوان مثال در طول یک حرکت در معرض دید قرار نگیرند. چون در اینجا آیه از حداقل صحبت می‌کند جایز نیست، 1 میلیمتر کمتر از این حد نیست. اما اگر از حد اقل و حد اکثری که قرآن برای زنان ترجیح داده است فراتر برویم، آیه زیر را مطالعه خواهیم کرد. ای پیامبر، به همسران و دخترانت و زنان مومن بگو، جامه‌های بیرونی خود را به هم نزدیک کنند تا بیشتر بپوشند. این کمترین کاری است که میتوان کرد تا شناخته شوند و آزرده نشوند. 59. سوره احزاب. سخنرانی در اینجا متوجه محمد به عنوان یک پیامبر است، نه یک رسول. یعنی کسی که این توصیه را نپذیرد به عذاب آخری تهدید نمی شود. در کتابم به تفصیل توضیح دادم، قرآن از تشریع رفتار پیامبر نهی کرده است. ضمن اینکه آیاتی که هدف دستورات را ذکر می کند به طور کلی بسیار اندک است و این آیه یکی از آنهاست که هدفش این است تا شناخته شوند و آزرده نشوند. یعنی زن واجب نیست لباسی را که در این آیه آمده است به طور خاص بپوشد، بلکه با هر لباسی که از سنتهای جامعه خود پیروی کند می تواند به مقصود مذکور برسد. از آنجایی که قرآن برای هر زمان و مکانی مناسب است، آیاتی که جزئیات آنها برای همه زمانها و مکانها مناسب نیست، تنظیم شده است تا شما را به اهداف خود به نحوی که صلاح می دانید دست یابید. جمله آخر آیه به این معناست که زن در زمان حضرت محمد این جامه را می پوشید تا شناخته شود و مورد آزار مردم قرار نگیرد. شناختن او به معنای دانستن نام او نیست، بلکه به این معناست که او به کدام طبقه اجتماعی تعلق دارد. آیات زیر این معنا را تایید می کند، سجده در صورتشان اثری به جا می گذارد، در ظاهرشان واضح است. 29. سوره فتح. مجرم به ظاهر شناخته می شوند. 41. سوره الرحمن. همانطور که می بینید، عمل دانستن با ظاهر ارتباط دارد، مانند چیزی روی صورت. یعنی علم از طریق صورت، لباس یا مانند آن است. بیننده متوجه خواهد شد که آیا او از طبقه زنان شایسته ای است که لباسهای پیروسندهای جامعه می پوشند یا از طبقه پایین زنانی است که فقط حداقل لباس قانونی ذکر شده در سوره نور را می پوشند. برای کسانی که لباسشان فقط با حداقل‌ها همخوانی دارد، طبیعی است که برخی جوامع آنها را از طبقه بالا تلقی نکنند. اگرچه حداقل‌ها ناقض شرع اسلام نیست، اما نگاه اجتماعی متفاوت است. یک زن شایسته نمی‌شنود که مردم در مورد او یا کارهایش صحبت کنند تا از او رنجیده نشود. قرآن زنان را تشویق کرد که مطابق سنت‌های جامعه خود لباس بپوشند. اما اگر زنان از آنها تجاوز می‌کردند، در آخرت مجازات نمی‌شدند، زیرا حداقل‌های ذکر شده در سوره نور را می‌پوشیدند. فیراس آلمونیر. در زیر این ویدیو پیوندهایی برای دسترسی به کتاب به بیش از 100 زبان پیدا خواهید کرد.